سلام، یه ویدیو دیگه از دوره آموزش رویای سئو محلی هستم و بریم سراغ ادامه ویدیو. توی جلسات قبلی اومدیم اصطلاحات سئو رو بررسی کردیم، گفتیم مثلا سئو چی هستش، بعدش اومدیم تخصصی روی هر کدوم از اصطلاحات کار کردیم، تحقیق کلمات کلیدی رو گفتیم که سئو تکنیکال چیه، سئو آن پیج چیه، سئو آف پیج چیه و همینطوری باقی مواردی که مرتبط با سئو هستش و میتونید اونها رو از این پلیلیست بالا دنبالشون کنید. اما داخل این ویدیو میخوایم یکم عمیق‌تر بشیم توی خود سایت. ما ساختار سایت رو قبلا بررسی کردیم، اما اینکه ساختار محتوایی سایت چجوری باید باشه و اصلا این ساختار محتوایی به چه چیزی کمک میکنه رو توی این ویدیو بخوایم با هم دیگه بررسی کنیم. وقتی حرف از ساختار یک سایت میزنیم، دو نوع ساختار منظورمونه. اول از همه ساختار اصلی سایت، اینکه خب وقتی یک کاربر سایت شما رو میبینه چه ساختاری داخل ذهنش میاد. خب همتون سایت ویکی‌پدیا رو مثلا میشناسید. سایت ویکی‌پدیا توی ذهن شما ساختارش نقش بسته. وقتی حرف از ویکی‌پدیا میزنیم شما این ساختار به ذهنتون میاد که اگر واردش بشین و سرچ بکنید مثلا ایران، قاعدتا یه سری موضوعات راجع به کشور ایران میاره، تاریخچه‌شو میاره، فلان فلان فلان، همینجور تا انتها پرچم ایران رو میاره، دولتایی که عوض شدن، حکومتایی که وجود داشته. یا مثلا اگر شخصیت رو داخل ویکی‌پدیا سرچ بکنید براتون بیوگرافیشو میاره، سال تولدش، فلان، چه کارهایی انجام داده، اگه مرده کی مرده، چه جوری مرده، یا مثلا دید مردم نسبت به این چیه، کی کجاها چه چیزایی گفته و این موارد. پس وقتی ویکی‌پدیا رو تو ذهنتون مثال زدم، قاعدتا شما با دیجیکالا اشتباهش نمی‌کنید یا مثلا با دیجیکالا مگ اشتباهش نمی‌کنید، چون ساختارش عملاً متفاوته با اون. یا وقتی مثلا شما حرف از یک سایت پزشکی میزنید و مثلا سایتی هستش که راجع به انواع داروهای مختلفه یا انواع بیماری‌های مختلف یا انواع درمان‌های مختلف، انتظار دارین که وقتی وارد سایتش میشین خب همه چی براتون لیست باشه، بتونید بگید خب من فلان بیماری رو مثلا میخوام بررسی کنم، داروهاش چیان، درمانهاش چیان، یا مثلا عوارض جانبی داروهاش چیه یا هر چیزی. یا اگر مثلا راجع به سایتی هستش که راجع به اطلاعات دارویی صرفا میده، پس مثلا فارماکوپه ایران، وقتی واردش میشید انتظار دارید که وقتی من این دارو رو میخوام انتخاب بکنم به من اسمشو بده، اسم انگلیسیشو بده، اسم تجاریشو بگه، نمیدونم عوارضشو بگه، کاربردهاشو بگه برای چه چیزایی مناسبن و همینجوری تا انتها. یا وقتی مثلا زومیت رو مثال میزنید انتظار دارید که خب اخبار جدید تکنولوژی داخلش قرار بگیره یا مثلا بیاد محصولات جدید رو مورد بررسی خودش قرار بده. پس راجع به هر سایتی که میخوایم صحبت بکنیم ساختار خاصی باید داشته باشه. دقیقاً سایت من و سایت شما هم به همین صورته. وقتی ما میخوایم یک سایت بزنیم باید ببینیم که چه ساختاری رو باید برای سایتمون انتخاب کنیم. وقتی ساختار سایت ما به انتظار کاربر نزدیکتر باشه، اینجوری گوگل به سایت ما بهای بیشتری میده و رتبه بندی ما رو به مراتب بهتر میکنه. چون همون جلسات اول بهتون گفتم یه مثلث عشقی داریم: گوگل، کاربر و سایت شما. هر چقدر که برای کاربر بیشتر کار کنین گوگل هم به شما بهای بیشتری میده. خیلی خب، حالا مقدمه رو که گفتم بریم سراغ این که ببینیم اصلا بهایی که گوگل میخواد به سایت ما بده یعنی چی. اتوریتی سایت، میزان مورد اعتماد بودنش برای گوگل، یه معیاره که نشون میده این سایت برای گوگل چه مقدار ارزش داره و گوگل چقدر به محتوای این سایت توی طول مدت زمان اعتماد کرده و بها داده. عملاً گوگل میاد میزان ارزشمندی شما رو با معیاری به نام اتوریتی بررسی میکنه. اتوریتی یه عدد نیست که بگید آقا این اتوریتی من همون چیزیه که تو ذهن گوگله. نه، ابزار زیادی مثل مازبار و کلا سایت ماز وجود دارن که میاد اتوریتی سایت شما رو به شما نشون میده، اما اتوریتی دقیقاً اونی نیست که گوگل میخواد و چون دیتاش از گوگل دریافت نمیکنه. دیتاییه که خودش متوجه میشه با توجه به بکلینک ها و یه سری الگوریتمی که خودش داره، میاد تشخیص میده که اوکی شما اتوریتیتون احتمالاً انقدره، ولی مقداری که بهتون میگه به مقدار خیلی خوبی نزدیک همون اتوریتی هستش که گوگل در نظر داره برای سایت شما. پس میشه اعتماد کرد که اگر بخواید اتوریتی سایت خودتون رو بفهمید میتونید از مازبار استفاده کنید که اسمش رو براتون اینجا نوشتم. خیلی خب، حالا که فهمیدیم اصلا ساختار به چه دردی میخوره و عملا منظورمون از ساختار چیه، بیایم یه تعریف برای ساختار داشته باشیم. گفتم ساختار دو مدل وجود داره. یه ساختاری که برمیگرده به طراحی سایت و نمیدونم رابط کاربریتون و این موارد که مثلا میگه خب اوکی من باید صفحه دسته‌بندی داشته باشم، صفحه درباره ما داشته باشم، نمیدونم صفحه فلان داشته باشم
من به اینا کاری ندارم. این اصلا الان اونقدر ربط به سئو نداره. چیزی که ما راجعش صحبت می‌کنیم همون که اول ویدیو گفتم، ساختار محتوایی سایت شما. الان دیجیکالر هم نگاه بکنید صفحه تماس با ما داره. زومیت هم نگاه بکنید صفحه تماس با ما داره. حتی ویکی‌پدیا نگاه بکنید صفحه تماس با ما داره. اما ساختارها اینا که با هم دیگه یکی نیستن، یعنی ساختار محتوایشون یکی نیست. پس ساختاری که داخل این ویدیو می‌خوایم با هم دیگه صحبت بکنیم، دید کلی نسبت به سایت، سازماندهی مطالب سایت، لینک دادناشون به هم دیگه، اینکه مطالب سایت چجوری به هم دیگه مرتبط هستن. مثلا همون ویکی‌پدیا که براتون مثال زدم، وقتی که شما سرچ میکنید ایران و وارد صفحه ایران میشید، احتمالاً اومده مثلا گفته رئیس کلمه این متن استفاده کرده، رئیس جمهور مثلا ایران فلانی است در سال فلان. خب این کلمه رئیس جمهور رو لینک داده به همون صفحه رئیس جمهورش. یعنی کسی رو اون کلمه رئیس جمهور کلیک بکنه میره تو اون صفحه رئیس جمهور و میبینی که اصلا رئیس جمهور یعنی چی، راجع به رئیس جمهور ایران نه، کلا رئیس جمهور یعنی چی. یا مثلا وقتی زیرش اومده گفته فلانی است، این روی این کلمه فلانی اگر کلیک بکنه میره توی صفحه اون شخصیته و میگه خب شخصیت فلان سال به دنیا اومد، نمیدونم کاراش این بوده اون بوده، فلان سال رئیس جمهور شد، فلان سال مثلا دیگه ریاست جمهوری نبود، همینجوری تا انتها مثلا چه جوری بوده شو همه موارد. پس نحوه ارتباط مطالب به هم دیگه، سازماندهی کلی مطالب، اینکه استراکچر یا ساختار دیتا چه شکلی باشه، همه اینا میشه مواردی که نیازه که همون ابتدای کار یا همون اوایل کار شما برای سایتتون ترسیم کنید. شما مثلا نمیتونید به سبک فرض کنید محصولات دیجیکالا برید جلو در صورتی که سایتتون اصلا سایت خبریه. حتی شما نیاز نیستش از رقیب هاتون یا مثلا همسنف هاتون تقلید بکنید. ممکنه که اونا بعضی کارا اشتباه کرده باشن. توی سئو شما بعد از عقل خودتون استفاده کنید در کنار ابزارهایی که وجود داره. خب حالا که اومدیم اتوریتی سایت رو گفتیم، ساختار سایت هم گفتیم، باید ببینیم این دوتا دقیقاً با هم چه ارتباطی دارن. یک، وقتی شما ساختار سایتتون مناسب باشه با موضوعتون و مناسب باشه با ذهنیت کاربرتون، به مرور به موتورهای جستجو کمک میکنه که مطالب سایت شما رو راحت‌تر درک کنن و رتبه بندی راحت‌تری انجام بدن. دو، ساختار استاندارد سایت شما کمک میکنه که اتوریتی یا میزان ارزشمندی شما برای موتورهای جستجو بره بالاتر. پس ترکیب اتوریتی و درک بهتر مطالب شما توسط موتورهای جستجو باعث میشه که رتبه بندی شما توی گوگل به صورت صعودی بهتر بشه. خب برای جمع‌بندی این ویدیو میخوام بهتون 6 تا ساختار محتوایی که شما میتونید برای سایتتون استفاده کنید رو بهتون بگم و هر کدوم از این ساختارها یک ویدیو جداگانه داره که توی جلسات آینده با هم دیگه اونها رو بررسیشون میکنیم. اولین مدل ساختار محتوایی که وجود داره برای سایت شما ساختار سیلوه. حتما با سیلو آشنا هستن دیگه. توی فیلم یوسف پیامبر بهتون سیلوهای مختلفی نشون دادن که گندم توش ذخیره می‌کردن. ساختار سیلو تقریبا شبیه همین شکلیه که می‌بینید. توی ساختار سیلو صفحات وبسایت شما و مطالبتون بر اساس نوع محتواشون دسته‌بندی میشن. ساختار سیلو در سئو نوعی معماری برای وبسایته که توی اون محتوا رو توی یک موضوع خاص گروه‌بندی، جداسازی و لینک سازی داخلی انجام میدیم. توی ساختار سیلو عملاً ما میایم بخشای جداگانه و متمایز از محتوای مرتبط به هم توی وبسایتمون ایجاد میکنیم. توی ساختار سیلو این نکته خیلی مهمه که ما نمیایم محتواهای سیلوهای مختلف رو به هم دیگه لینک سازی کنیم. توی ساختار سیلو محتوای هر کدوم از این سیلوها فقط ربط داره به همون سیلو و لینک سازیش داخل همون سیلو انجام شده. پس به معنای واقعی کلمه هر کدوم از این سری محتواها داخل یه باکس جداگانه قرار داره. یه سری مزایا و معایب داره که توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد کامل ساختار سیلو رو بررسی کردیم و اونجا میتونید این رو تماشا کنید. بریم سراغ ساختار بعدی. مدل بعدیمون مدل هاب و اسپوک. دقیقاً چیزی که اینجا میبینید. هاب و اسپوک به این میگن. میبینید یه مرکز داره و با شوهای مختلف وصل به یه دایره دورش. اگه بخواید خیلی فارسی سازی شده بگوییدش میشود مدل سیاره و قمرها. مدل هاب و اسپوک مدلیه که شما یک محتوای اصلی دارین، یک موضوع اصلی دارین و شاخه های مختلفی از این موضوع اصلی هستن که راجع به اونها هم تولید محتوا انجام دادین. پس همه اینها به موضوع اصلیتون لینک سازی میشن و همینطوری موضوع اصلی ممکنه به هر کدوم از اینا لینک سازی بشه. مدل هاب و اسپوک توی بازاریابی محتوا یه چارچوبه که شما از طریق اون میتونید محتواهای خودتون رو بر اساس یک صفحه هدف
سازماندهی کنید. به این شکل سایت شما یه سری صفحات بزرگ و کلی داره، یعنی صفحات هاب که ممکنه توی موضوعات مختلف باشن، ولی هر کدوم از اونا به یه سری صفحات دیگه لینک داده شدن که عمیق‌تر و جزئی‌تر در مورد مسائل مختلف اون موضوع صحبت کردن. بازم یه سری مزایا و معایب داره که توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد کامل این مورد رو صحبت کردیم. ساختار بعدی که وجود داره تاپیک گیتوی یا تاپیک گیت میشه. دروازه موضوعی. می‌بینی یه موضوعی که وقتی صفحه‌شو باز می‌کنی کلی دروازه داره برای زیر موضوعات مختلف. یه مثالش رو بخوام براتون بزنم، مثلا طبق چیزی که اینجا می‌بینید راجع به تسلا اومده صحبت کرده، آخرین محصولاتش، آخرین اخبارش، درباره برندش، لوگوش و همینطور موارد. تقریبا صفحات ویکی‌پدیا، تک صفحه موضوع ویکی‌پدیا مثلا راجع به ایران که گفتم همین تاپیک گیتوی میشه، به شرط اینکه زیرش اومده باشه و طبق چیزی که اینجا می‌بینید موضوعات مختلف دیگه رو هم بررسی کرده باشه. غالبا به درد همه کسب و کاران نمیخوره، سری کسب و کارهای خاص باید این کار رو انجام بدن و این تشخیصش برمیگرده به شما و اینکه این ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد رو برای بررسی حالت تاپیک گیت دیده باشین. ساختار بعدی که ما داریم ساختار کتابخانه محتوایی یا کانتنت لایبرری. اسم دیگه کتابخانه محتوایی که تو ایران رواج پیدا کرده پایگاه دانشه. توی پایگاه دانش تقریبا یه چیز بودش قبلا وبلاگ آدمو داشتن. پایگاه دانش تقریبا شبیه اونه، اما با این تفاوت که موضوعات گسترده تری رو پوشش میده. در اصل کانتنت لایبرری یه مخزن یا انبار محتوای دیجیتاله که به طور منظم سازماندهی و بروز میشه. این نکته بروز شدن واقعا مهمه. یعنی شما بعد از یه مدت باید مقالاتی که داخل سایتتون داشتین، محتوایی که تو سایتتون داشتین رو بروز بکنید تا برای گوگل همیشه سبز بمونه. این کتابخانه میتونه شامل انواع مختلفی محتوای متنی، تصویری، ویدیویی و حتی محتوای صوتی و پادکست باشه. ساختار بعدی که ما داریم کانتنت دیتابیس یا پایگاه داده محتوایی. توی پایگاه داده محتوایی عملاً شما ممکنه چندین صفحه مختلف داشته باشین مثل چیزی که اینجا می‌بینید و راجع به هر کدوم از اونها شما بشید یه منبع. مثلا اگر یه نفر بخواد بره سفر، میاد تو سایت شما و چک میکنه که من میخوام برم سفر، کدوم مقاصد رو میتونم انتخاب بکنم. مثلا میگه که خب کدوم فصل میخوای بری سفر، میزنی فلان فصل. مثلا بعدش انتخاب میکنه خب من طبیعت دوست دارم، جنگل دوست دارم، دریا دوست دارم، مثلا کدوم. بعد شهرهای مختلفی رو بهت پیشنهاد میده. من دوباره وارد هر کدوم از اونها که بشی میاد راجع به اون قسمت توضیح کامل رو میگه. یه همچین ساختاری که مثل یه دیتابیس، یعنی هر وقت که کاربرا یه مشکلی براتون پیدا شد رجوع میکنن به اون و چکش میکنن، به میگن کانتنت دیتابیس. ساختار بعدی که وجود داره تاپیک ماتریکس یا ماتریکس موضوعی. شما توی سایتتون، یعنی سایتتون رو عملاً به موضوعات مختلفی تقسیم میکنید، مثل تقریبا حالت سیلویی، ولی با در نظر گرفتن که هر کدوم از این زیر بخشا میتونن به همدیگه ارتباط داشته باشن و میتونه بینشون لینک سازی هم انجام بشه، اما در حالت کلی زیر مجموعه اون موضوع اصلی هستن. پس عملاً ماتریکس موضوعی ابزاریه برای سازماندهی و نمایش اطلاعات مرتبط با یه موضوع خاص، اما با این تفاوت که ماتریس شامل عناوین موضوعی توی سطر و ستون‌ها و همچنین روابط بین اونها. مثلا همین موضوعی که اینجا می‌بینید اومده گفته خب بدروم، لیوینگ روم، نمیدونم مثلا کیچن، هر کدوم از اینا. بعد اومده گفته خب ایده های اینا چیه، مثلا رنگاش، مثلا طبقه بندی هر کدوم از اینا باید چه شکلی باشه. این به یه شکل دیگه هم میشد. میومد مثلا میگفتش خب من سایتمو بر اساس ایده ها میخوام طبقه بندی کنم. بعد میگفت خب ایده ها، حالا ایده مثلا آشپزخونه، ایده فلان، ایده فلان، ایده فلان. یا مثلا میومد میگفت نه من بر اساس رنگا میخوام طبقه بندی کنم، مثلا رنگ آشپزخونه، رنگ فلان، رنگ فلان، رنگ فلان. اما این ساختار کاربر رو گیج میکرد. پس اومد برای سایت خودش بر این اساس ساختار چید. مثل این دیگه، مثلا من خب کفش بخرم، بیام کفشو بر اساس رنگ طبقه بندی کنم. مثلا کفش زرد، کسی نمیاد سرچ بکنه کفش زرد، همین سرچ میکنن مثلا کفش آدیداس زرد. این موارد نکاتی که شما باید توی چیدن ساختار سایتتون انجام بدید و راجبش کلی فکر بکنید، چون یه سایت رو ممکنه به روش‌های مختلفش ساختار بندیش کرد، اما شما این که باید تشخیص بدید کدوم ساختار برای سایت شما عملاً موثره. توی ویدیوهای بعدی این ساختار محتوایی با هم دیگه بیشتر بررسی می‌کنیم و راجع به هر کدومشون عمیق‌تر میشیم. اگه از این ویدیو خوشتون اومد خوشحال می‌کنید لایکش کنید و از این دکمه پایین کانال رو هم سابسکرایب کنید و ادامه پلیلیست رو حتما دنبال کنید. توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد بهتون تحقیق کلمات کلیدی یاد دادم و توی ویدیویی که لینکش پایین براتون میاد بهتون ساختارهای محتوایی رو کامل هر کدومو یادش دادم. ویدیو بعدی میبینمتون. بدن